نفیس واقعا حرف عجیبی زد، نه؟ مگه همچین چیزی ممکنه؟ کی به تو اجازه داد اون وسط دخالت کنی؟ و دیگه هم اسم مادر منو به زبونه نمیاری. شما هنوزم عصبانی؟ باور کنین من اصلا منظور بدی نداشتم. نمیدونم چطور یهو از دهنم پرید. اون حرفی که یهو از دهن آدم میپره حرف دلشه. حرف دلم حرف مغزه. من که خودم میدونم مامانم برات اذیت کننده است. کم لطفی نکنید. شما خیلی خوب میدونی که من در خدمتگزاری و فرمون برداری از عمه هیچی کم نذاشتم. ولی امروز که حمزه واسه کتاباش ناراحت بود حرف و یهویی از دهنم پرید. بازم پول منه، درآمد منه، دست خودمه که دارو بخرم یا کتاب. اون پول تو جیبی من بود. شما بهم داده بودین، واسه همین پول خودم میشد. پول تو جیبی تو بود، پول خودت بود. باشه قبول کردم، پول تو بود. تو از پول خودت میتونی واسه پسر عزیزت کتاب بخری، ولی واسه مادر مریض من نمیتونی نسخه داروهاشو بگیری. انسانیت هم وجود نداره دیگه. حالا که بحث احساسه، شما هم باید بعضی چیزا رو حس کنید. منظورت چیه؟ یعنی حقوق تو جلو میگرفتی، هم دارو میخریدی هم کتابای حمزه رو. تو که عقلتو از دست دادی؟ نکنه دیوونه شدی؟ 100 بار بهت گفتم از این کار خوشم نمیاد که از شرکت حقوقمو جلوتر بخوام. من اونجا واسه خودم آبرو دارم. مردم چی میگن؟ رسول حقوقشو جلوتر خواست. اینجور که معلومه تو تصمیم گرفتی تأخیرم کنی. هیچ کی از خواستن پولش تأخیر نمیشه. شوهر تأخیر نشد اما زن تأخیر شد، اونم جلوی همه. بفرما، یه گناه به گناههای شهناز خانم اضافه شد. چیزی به اسم آرامش توی زندگیم وجود نداره. از اون برم نفیس یه مشکل دیگه اضافه کرده. نگران نباش، تو از مشکل اون اذیت نمیشه. بس کن دیگه، اینقدر گریه زاری نکن. بیخ گوش من، بی سر صدا بخواب. خدایا توبه از این زن. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.